سلام دوستای عزیز، به کانال آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه یک سوپ خوشمزه با گل کلم رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: گل کلم 300 گرم، پیاز ریز خرد شده 1 عدد کوچک، شیر 3 پیمانه، خامه 1/2 پیمانه، پنیر چدار سفید 1/2 پیمانه، آرد 2 قاشق غذاخوری و نمک و فلفل به میزان لازم. کلم ها رو برش میزنم و داخل یک سینی فر میریزم. روشون کمی روغن زیتون، نمک و فلفل ریخته و به مدت 20 دقیقه سینی رو داخل فر با دمای 160 درجه سانتیگراد قرار میدم. داخل یک قابلمه مقداری روغن زیتون به همراه کره میریزم. روی حرارت متوسط گاز میذارم و پیازها رو تفت میدم تا سبک و طلایی بشن. حالا آرد رو اضافه میکنم و خوب هم میزنم تا آرد کاملا حل بشه و حالت گلوله‌ای نداشته باشه. یک دوم پیمانه آب و سپس شیر رو اضافه میکنم. گل کلم ها هم آماده شدن و اونها رو به مواد اضافه می کنم. نمک، فلفل و مقدار خیلی کمی جوز هندی به سوپ میزنم و در پایان خامه رو اضافه می کنم. سوپ رو داخل بلندر می ریزم و پوره می کنم. شعله گاز رو خاموش کرده و پنیر چدار رنده شده رو اضافه می کنم. دقت کنید که بهتره پنیر رو کم کم اضافه کرده و مرتب هم بزنید تا از دناتوره شدن پروتئین های پنیر و شیر جلوگیری بشه. یک سوپ گرم و خوشمزه آماده سرو. به همین سرعت و سادگی. امیدوارم که از این سوپ خوشمزه هم خوشتون اومده باشه و حتما اون رو امتحان کنید. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و برای دریافت ویدیوهای با کیفیت سابسکرایب کرده و عضو کانال بشید.